درود به شنونده‌های گرامی، راغبان ادبیات. با توجه شما عزیزان، کتاب قهرمان تاجیکستان استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجانقول. گفتار ششم. علامه عینی با رساله و مقالات زیادش در خصوص زندگی و ایجادیات شخصیت‌های علم و معرفت و سیاست و دولتداری مردم را با گذشته پرافتخار و فرزندان نیکنام ملت آشنا ساخت. آنها را با تاریخ عبرت‌آموز و پرافتخار خود پیوست. مردم با نگاه زیرکانه و خردمندانه عینی از برار و ناکامی‌های نیاگان در نبرد زندگی آگاه شدند. امام علی رحمان. قهرمان تاجیکستان صدرالدین عینی در عرصه فرهنگ ملت ما بسیار قهرمانی ها کرده است، ولی نخستین و بزرگترینش به یگان شبهه نمونه ادبیات تاجیک است که نمونه های درخشان این فرهنگ را قاطعانه به مدعیان بی بنیاد رساند و این ملت را بی باکانه از ترکتازی های زمان رهاند. بنیاد ادبی عینی. اشرفی معین الدین سمرقندی، وفاتش سال 559 از آتشکده. رباعیات. آمد دل و از خوبی جانانم گفت، وز بودنی در زلفی پریشانم گفت. گفتم که چگونه ای؟ کجایی آخر؟ بیچاره چنین گفت که نتوانم گفت. بر ما چو پیاله دوش یک دور گذشت. گفتیم که این لاله کی آورد ز دشت؟ مانا که دلش پر شد از این زرین تشت، کامد بر ما و دل تهی کرد و گذشت. ای آن که نداری به جهان هیچ نیاز، اندر گذر از عالم تحقیق و مجاز. خوش باش که این نفس عزیز است و عزیز، می نوش که این قصه دراز است و دراز. آنم که همه حریر پوشیده تنم،
ناسوده ز خاییدن شکر دهنم. امروز به دلق و لقمه مرتهنم. ای گردش روزگار کوری که منم. دلبسته روزگاری پرزرق شدن، یا شیفته لقایی چون برق شدن. چون مردم ناشناور اندر گرداب، دست زدن است و عاقبت غرق شدن. حکیم سوزنی سمرقندی. اسمش شمس الدین محمد. دولتشاه سمرقندی سال وفاتش را 569 و قبرش را در چاکردیزه قید می کند. اما در نمونه ادبیات ایران تاریخش 562 نشان داده شده است. از نمونه ادبیات ایران: زهر بدی که تو گویی هزار چندانم. مرا نداند از آن گونه کس که من دانم. در آشکار بدم، در نهان ز بد بترم. خدای داند و بس آشکار و پنهانم. با یک صغیره مرا رهنمای شیطان بود. با صد کبیره کنون رهنمای شیطانم. حواس دانه و من دانه چین و خاویه دام. اگر به دانه نمانم به دام درمانم. به حق دین مسلمانی ای مسلمانان، که چون به خود نگرم ننگ هر مسلمانم. تا کی ز گردش فلکی آبگینه رنگ، بر آبگینه خانه طاعت زنیم سنگ. بر آبگینه سنگ زدن فعل ما و ما، تهمت نهاده بر فلکی آبگینه رنگ. رنگ مو با پلنگ اجل کارزار ماست. رنگ بوزی کوهی و گاوی دشتی قیاس اللغات. آخر چه کارزار کند رنگ با پلنگ؟ احرار کرده بر گناه اقرار، لیک ما نه از صغیر شرمی و
نه از کبیر ننگ. در پله ترازوی اعمال کائنات، طاعت دانه دانه و عصیان به سنگ سنگ. جایی که جنگ باید پذیرفته ایم صلح، آنجا که صلح باید آشفته ایم جنگ. پیرانی چنگ پشت و جوانانی چنگ زلف، در چنگ جامی باده و در گوش بانگی چنگ. چنگی اجل گرفته گریبان عمرها، ما خوش گرفته دامنی آز و عمل به چنگ. از دولت شاهی. چون بر هوای تن دل من گشت پادشاه، آمد به پیش سینه من هر صفی سپاه. دیوی سیه گلیم بران بود تا کند، همچون گلیم خویش لباس دلم سیاه. بنمود خیل خیل گنه پیش چشم من، تا در کدام خیل کنم بیشتر نگاه. رفتم به دام دیو و فتادم به دام او، و از دیو دیوتر شدم از سیرتی تباه. یک روز بی گناه نبودم ز عمر خویش، گویا که بود بی گناهی نزد من گناه. هر گونه گناه ز اعضای من بروست، چون از زمینی نم زده هر گونه گیاه. حکیم سوزنی را اشعاری رقیقه هجویه بسیار است، اما ایرادش را مناسب دیده نشد. این شعرها را که نوشته شد در آخر عمرش انشاد کرده است. لامعی بخارایی، جنتی نصفی، شمس خالد شطرنجی و روحی سمرقندی از شاگردان سوزنی اند. نمونه ادبیات تاجیک اثری است که با نشر آن استاد عینی ادبیات تاجیک را به عالمیان معرفی نمود. این اثر در تأسیس یابی جمهوری تاجیکستان نقش نمایان داشت و امروز هم اهمیت تاریخی خود را حفظ کرده است. روحی سمرقندی در مرثیه سوزنی نوشته است: از آتشکده.
ای هر میژه در دیده چو سوزن بی تو، هر موی سینانی شده در تن بی تو. من بی تو چگونه بگذرانم که جهان، چون چشمه سوزن است بر من بی تو. باید چشم سوزن و یا چشمکی سوزن باشد. حمیدی بخارایی پسری امعق بخارایی در هجو سوزنی گفته از دولت شاهی. دوش در خواب دیدم آدم را، دست حوا گرفته اندر دست. گفتمش سوزنی نبیره توست؟ گفت حوا به 3 طلاق ارهست. شیخ مصلح الدین خجندی. بعد از 600 هجری وفات کرده. در وقت وفات گفته از ملازاده: از رخنه دهر همچو دزدان جستم، رختی سفری منزل دیگر بستم. بر لاشخوری وجود بودم یک چند، گرگ آمد و خر درید و از غم رستم. جمال الدین سیتاجی امام جامع بخارا. تولد سال 571، وفات سال 642. به شمس الائمه گردری بخارایی خطاباً گفته از ملازاده: آیی بسری کو و بکو در نایی، ترسی که ز تو کم شودان رعنایی. نایی بری ما بترسی از رسوایی، رسوا شده ای گر آیی و گر نه. شمس الائمه در جواب او گفته: تولد سال 560، وفات سال 642 از ملازاده.
ای لفظ تو را عادتی شکرخایی، وی نطق تو را شیوه گوهرزایی. بر لفظ مبارکت دیگر بار بران، آیی بسری کو و بکو در نایی. شیخ سیف الدین باخرزی، شیخ عالمی بخارایی. در ملازاده تولد سال 586، وفات سال 659 نشان داده شده است، اما در مجموعه ترکستانی برتولت صحیفه 160-161 تولد 576، وفات 646 ثبت شده است. نمونه ادبیات ایران 608 تاریخ گذاشته است. از نمونه ادبیات ایران: گر من گناهی همه جهان کردستم، عفوی تو امید است که گیرد دستم. گفتی که به وقت عجز دستت گیرم، عاجزتر از این مخواه کاکنون هستم. هرچند گهی ز عشق بیگانه شوم، با عافیت آشنا و همخانه شوم. ناگاه پری روخی به من برگذرد، برگردم از آن حدیث و دیوانه شوم. تا کی بود این جبر و جفا کردنی تو؟ بیهوده دلی خلایق آزردنی تو. تیغست به دست اهل دل خون آلود، گر بر تو رسد خون تو بر گردن تو. ضیاءالدین فارسی خوجندی. چند در بخارا قاضی بوده، وفاتش سال 622 در هرات از آتشکده.
زرین شده عجب همه اطرافی بوستان، نوع زی کیمیاست مگر باد مهرگان. برگی ترون شد عوضی برگی شنبلید، شاخی درخت شد بدلی شاخ زعفران. گویی هران قصیدکی بلبل بهار گفت، بادش بزر نوشته به اوراقی بوستان. گر ناردانه مسکنی صفراست پس چرا صفرای باغ رفع نگردد به ناردان. آن فصل شد گذشته که اندر کناری باغ، چون روی دوست خرمن گل بود بیکران. امروز نیست از همه گلها به باغ و راغ، جز اشک دشمنی شهی سادات ارغوان. ای شکر پیش لب آورده ز هر خندیدن، روح را طعنه زند لعل تو در خندیدن. پیشه سنبل زلفی تو عبیر افشاندن، عادت پسته تنگ تو شکر خندیدن. نطفه را گر ز قبول در تو مژده رسد، کند آغاز هم از پشت پدر خندیدن. شنونده های ارجمند، شما گفتاری ششم را از روی کتاب استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردانی گفتار شیرالی نغزلی.